سلام دوستان، بریم با هم به یه جای خوش آب و هوا و سرسبز. جاده جنگلی زیارت. استان گلستان در شمال کشور از بکرترین مقاصد گردشگری ایران به شمار میاد که هر سال میزبان آدمای زیادی از علاقه‌مندان به طبیعته. جاهای دیدنی گرگان از جاذبه‌های طبیعی گرفته تا تاریخی و زیارتی اونقدر متعدد، دلفریب و زیبا هستن که امکان نداره شما رو بارها و بارها به سمت خودش نکشونه. یکی از این زیبایی‌ها جاده جنگلی زیارته. این جاده بین روستای تاریخی زیارت و جنگل نارخوران هست که در ویدیوهای آینده در مورد اونا حتما توضیح خواهم داد. در این جاده مردمی رو می‌بینین که در حال تفریح هستن و یک عده هم در حال رفتن از این مسیر به سمت کوه و آبشار هستن. آها، تا یادم نرفته اینم بگم که اینجا کافه رستورانم برای پذیرایی از شما داره. اگر رفتین حسابی خوش بگذرونین و جای منم خالی کنین. آب و هوای بسیار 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 مطبوعی داره و در اطراف جاده رودخانه روان جاریه. توریست‌ها اکثراً برای اقامت این جاده رو انتخاب میکنن و مردم محلی خونه هاشون رو در اختیار اونا قرار میدن.
اینجا نونهای محلی در کوره و تنور پخته میشه و محصولات لبنی سالم برای فروش گذاشته میشه. اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک بزنید چون باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو ببینن و منتظر ویدیوهای بعدی من باشین.